شیراز چرا اینجا خوابیدی؟ عمه منو زد. عمه به من حرفای زشت زد. عمه اذیتم میکنی. کتکم زد بابایی. در روم قفل کرده بود. پس چرا ساکت شدی دختر؟ ادامه بده. فضیلت خانم چی کار کرد؟ میخونم دیگه، بذار نفس بگیرم. فضیلت خانم در رو باز کرد و چهره افسرده و شکسته او. چرا شیراز کتک زدی؟ چی شده پسرم؟ ببینم باز چه خبر شده ها؟ چرا مثل پلیسا وایسادی بالا سرمون داری بازجویی میکنی؟ مامان یه لحظه، من با شما نبودم، با حنا حرف میزنم. خودت خوب میدونی این بچه همینجوری هم بی‌تاب مادرشه. بعد روش دست بلند کردی؟ بزرگترشه، عمشه. گاهی بزرگا کوچیکا رو ادب میکنن، گاهی با محبت، گاهی هم با کتک. اگه مامان بابای بچه خونه نباشن باید تهدید به زندونی شدن توی انبار بشه؟ خب پسرم، وقتی یه حرفو 100 بار بهش میگی گوش نمیده، آدم برای ترسوندنش یه چیزی میگه. تو کتکش زدی. اون یه زنموشم که خیلی دوستش داره تو نذاشتی بره پیشش. گوش کن پسرم، ما اینجا نشستیم که بچه تو رو تربیت کنیم و بعدش هم تو بیای ازمون بازجویی کنی. اگه مادرشون میاد و ازشون مراقبت میکنه که چه بهتر، وگرنه بعد عروسی حنا طلاقش بده و خودتو از شرش خلاص کنی. بعدم واسهشون مادر جدید بیار. یه دفعه همه چی رو تموم کنی بری، بهتر از این موش و گربه بازی است، مگه نه؟ ها؟ مگه من چی گفتم که بهش برخورد؟ خب معلومه دیگه، وقتی مامانشون نمیاد نگهشون داره، ما که نمیتونیم بچه ها رو بزنیم رو سرمون حل بکنیم. حق با شماست. دیدی مامان؟ این شیراز دقیقاً لنگه مامانشه. دیدی چطور گوششو علیه من پر کرده؟ شکایت میکنه واسه من. دیدنت داره روز به روز سخت‌تر میشه. از اون طرف وقتی میای هی میترسم سر و کلش اینجا پیدا شه. حالم خوب نیست و نمیتونم این تنهایی رو تحمل کنم. میدونی من خیلی خوب میفهمم که میدونه ما در ارتباطیم، اما چیزی نمیگه. شاید میترسه، واسه همین چیزی نمیپرسه. میدونی من بهش پول ندادم. هی اصرار میکرد پیش دکتر میرم، اما الان پولو جور کرده، نمیدونم از کجا. میره پیش دکتر و داروهاشو یه جوری میخوره که انگار تبرکه. اگه میخوای من در مورد ازدواجمون بهش بگم. چرا یهویی حرفای بچگونه میزنی؟ این حرف بچگونه نیست، درباره بچه است. تو از اون اطمینانش نمیترسی؟ اگه یه وقت باردار شد چی؟ تو این 6 سال که نشد، الان میشه؟ ولی آره، دیروز یه جوری به هنرت نگاه میکرد که دلم واسش سوخت. باهاش همدردی میکنی؟ شاهمیر لطفاً نمیشه اینجا پیشم بمونی؟ مونا فقط حرف چند ماهه. صبر کن میبینیم. ما 3 تا ماجراهای پیش رو داریم. خدا بهت
بچه‌های خوشگل بده زنمو. چی گفتی؟ خدا بهت یه بچه خوشگل بده. باشه. پس وقتی بچم دنیا اومد میگم تو معلمش بشی. من دوست ندارم معلمش بشم. خب باشه. هر وقت دنیا اومد تو میشی دوست صمیمیش. گشنت که نیست؟ من چیپس میخوام. چیپس میخوای؟ باشه خوبه. پس دوتایی میریم چیپس درست میکنیم. کمکم میکنی؟ میخوام برم پیش مامانم. حتما دلش تنگ شده. باشه. خودم میبرمت پیش مامانت. زن داداش، اومدم راضیت کنم که با من برگردی خونه. میدونم داداش شاهنواز به ظاهر بی تفاوته، ولی واقعا دلش براتون تنگ شده. زن موقعی برنده است که شوهرش دلتنگ زنش باشه، تا آخر عمرش قدرش رو بدونه. برو عزیزم، لطفاً با آزرا برو. من جایی نمیرم. زن داداش به خاطر بچه هات، به خاطر اینا برگرد خونه. بچه ها بدون شما نمیتونن تحمل کنن. خدا خودش بچه هامو واسه نیرو گرفتن میفرسته پیشم. میدونین مادر جون چی میگفت؟ میگفت اگه شما برنگردین خونه واسه داداش شاهنواز زن دوم میگیره. بگیره، فدای سرم. زن دومو تو زندگیتون تحمل میکنی؟ من که دیگه تو زندگی اون نیستم. ولی امید برگشتن داری. بعد از ازدواج دومشونم از بین میره. تحمل داری. باید داشته باشم. خیلی اذیت میشی. از اذیت و آزارایی که تو اون خونه میدیدم بیشتر که نیست. آره، مثل این میمونه که یه آدم محکوم به اعدام زمان مرگش رسیده. زن داداش زندگی تو این همه سخت نکن. یکم به خودت آسون بگی. روش آسون گرفتنشم پیدا کردم. ولی زن داداش بدون شوهر و بچه هات چطوری زندگی میکنی؟ با همچین شوهری چه زندگی؟ اشتباهات داداش شاهنوازو ببخشی. یه هدیه باشه در ازای وفاداریش به شما. چه وفاداری؟ حالا نگاه کن آزرا که چطور واسه خوشحالی مامان و خواهرش لباس دومادی میپوشه. عشق راحت پیدا نمیشه. کدوم عشق؟ که با حرف مادرش میاد و با حرف خواهرش میره؟ همچین عشقی بهتره همین الان تموم بشه. من به هیچ وجه پیش مامان و خواهرش سرخم نمی کنم. خدا کنه عشقم امتحان بشه، نه حس مادریم. دختره میخواد زندگیشو خراب کنه. این همه صبر رو از کجا میاری؟ احساسمو میکشم، رو دلم میذارم. یا خون جگر میخورم و تو خودم میریزم. ولی من توان ندارم که پا رو دلم بذارم. من از کجا شروع کنم؟ تو چرا پا رو دلت بذاری؟ داداش شامیر خیلی دوست داره. با چه سختی باهات ازدواج کرد. نه مثل شوهر من. انتخاب مامان و خواهراش انگار داره عشق و صدقه میده بهم. عشق شاهمیر داره تموم میشه، مثل یه بیمار که نفسای آخرشو میکشه. یعنی چی؟ میدونین چی بهم میگه؟ اگه تا چند ماه دیگه بچه دار نشم دوباره ازدواج میکنه. داداش شامیر؟
آره، شاهمیر. چطور؟ اون نمیتونه بی‌وفا بشه. دخترم شما خیلی جوونی. خدا کمک بکنه و بچه دار بشی. به تمام آرزوهاتون برسی. از غم و غصه خلاص بشی. حتی 1% هم امید نیست. همون 1% هم خوبه. امید داشته باش. خدا توی لحظه همه چی رو عوض میکنه. وقتی یه نطفه به انسان تبدیل میشه، پس 1% 100% میشه. آزرا، پای دختر دیگه ای در میونه؟ وقتی اسم اون دختر رو بشنوین، اعتمادتون به انسانیت از بین میره. خب اون کیه؟ مونا. اما اون که دوستته مگه نه؟ آره. چی داری میخوری؟ من نمیدونم. این آزرا بچه ها رو کجا برده؟ خب میگم نکنه یه وقت خانم بچه ها رو برده دیدن مادرشون ها؟ نکنه این راست میگه. چت شده مامان؟ این کارو نمیکنه. خودش خوب میدونه که توی این دنیا غیر از شما کسی رو نداره. اینقدر احمق نیست که با مادر بیفته. شما هم که خیلی ساده این. جای شما یه مادر شوهر ظالمی بود، یه جوری عروسش رو تهدید میکرد که از ترس میلرزید. اون بدبخت که همین جوریشم میترسه. حالا منم بهش ظلم کنم، وجدانم اجازه نمیده. حالا بشینین. من دلم داره شور میزنه، بعد تو به من میگی بشین. راستی مامان، مسکانم نیاوردن. من که میگم به شاهنواز بگو بچه ها رو دوباره ببره پیشش. خیلی زن لجباز و خودسریه، بر نمیگرده. تازه هم از مسئولیت بچه هم خلاص شد و راحت داره زندگیشو میکنه خانم. به خانواده شوهرم چی بگیم؟ از الان چه شوهری میکنه؟ به اونا چی جواب بدی؟ بابا میگیم با یکی دیگه جور شده بود، داداشم فهمید و عصبانی شد و از خونه انداختش بیرون. دیگه چی؟ آره، فکر خوبیه. آی تا که اینجوری پیش بریم. اوه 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 اوه. بردیشون پیش مادرشون؟ نه مادر جون، راستش من بردمشون خرید. حوصله‌شون سر رفته. واقعا؟ ما که شنیدیم بچه ها رو بردی پیش مادرشون. همچین چیزی نیست. راست میگی؟ آره راست میگم، اینجوری نیست. واقعا؟ ای بابا هنو داره میگه که اونجا نرفته و رفته خرید. قبول کن دیگه، هر حرفیو همش کش میده. آزرا خواهر دوست داشتنی، من سرم خیلی درد میکنه. لطفا یه چای خوشمزه و یه حلوای خوب برام درست کن. باشه چشم. مادر جون. وای دخترم چی کار میکنی؟ من به بچه عادت ندارم. اینم که بچه یه باباشه دیگه، نه؟ زرتی میدوه پیش بابا شکایت میکنه. مامان بزرگ نذاش پیش زنمو باشم. ببرشون همونجا کنار خودت. باشه بریم. آقا این خیلی شدید تب بچه دار شدن داره. به این آسونی ها ولکن نیست. بابا بله پسرم. میشه یه چیزی بگم؟ آره بگو. ما رفته بودیم پیش ماما. بگو وقتی اونجا بودین چی کار میکردین؟ به یادم بودین؟ آره
دعا هم کردم دعا میکردی؟ چه دعایی؟ که مامان و بابام با هم باشن. پاشو بریم پیش مامان. پاشو بریم. یالا. آزرا، کوچیکه رو بیار. اینا رو میبرم پیش مامانشون. باشه. بیا اینجا. چیه؟ داری میریم پیش مامان. بیا بریم عزیزم. بیا پسرم، بشین، بدش به من عزیزم. بشین پسرم. ببین شاهنواز، دعوا تو هر خونه ای هست. من با مسکان خیلی حرف زدم، تو هم کمی درکش کن. شیراز میخواستم برو مسکان، وسایل تو جمع کن، با شوهرت برو. مامان، من اگه میخواستم برم اون روزی میرفتم که بچه هامو با خودش برد. من پدرشونم. واسه همین از آغوش مادرشون به زور جداشون کردی بردی؟ آره؟ به خاطر خودخواهی یا غرورت؟ کی حق بردن بچه ها رو بهت داد ها؟ دین و مذهبم. پشت دین قایم نشو. دین به تو گفته مسئولیت تو ادا کنی. بچه معصوم و شیرخوره که منو از بغلم به زور بردی که مجبور بشم دنبالت بیام. رفتار اون بقال سر کوچه از رفتار پدری مثل تو بهتره. پسرم، تو از این حرفا دلگیر نشو. لطفاً به بچه‌هات فکر کن. این حرفا فایده‌ای نداره. به فکر بچه ها بودی که اومده اینجا؟ نه، مردم دارن پشت سرشون حرف میزنن. مامان اینم که میخواد دخترشو عروس کنه. واسه همین برای بستن دهن مردم به این گفته برو بچه ها رو بگیر. تو با من میای یا نه؟ آره میاد. چرا نیاد؟ برو مسکان، تو آماده شو، با شوهرت برو. من وسایلتو بیارم. من هیچ جا نمیرم. چرا نمیری؟ تو چی میخوای؟ طلاق؟ نه شاهنواز، این حرف بدیامو به زبونت نیار. مسکان، اگه یه کلمه دیگه بگی میزنم تو دهنت. نه بذار بگه. میخوام بدونم چی میخواد. اول که فقط احترام میخواستم، ولی بعد از اینکه دیدم بچه ها رو با خودت بردی به این نتیجه رسیدم که با وجود اونا تو نمیتونی به من احترام بذاری. واسه همین من یه خونگی جدا میخوام. پس میگی به خاطر تو خانواده‌مو ول کنم؟ نه، من فقط خونمو میخوام. مسئولیتش با منه. این حق منه و هیچ شوهری حق نداره به خاطر مامان و خواهرش زنشو تحقیر کنه، مثل نوکرا براشون کار کنه، بعد با خار و ذلیل شدن مزدشو دریافت کنه. من که تصمیممو گرفتم. میتونی بچه‌هاتو با خودت برداری ببری، ولی اگه میخوای من همراهت بیام باید خونه جدا بگیری.
من از اون پسرا نیستم که با تهدیدهای زنم مادرم رو ول کنم. روش خوبیه که وقتی زن حقشو بخواد اونو به سرپیچی متهم کنن. ببینم من کی به تو گفتم اونا رو ول کن؟ تو میتونی باشون رفت و آمد کنی و هواشون رو داشته باشی، ولی خونه منو جدا کن. و اگه نمیخوای با من باشی خب نباش، با اونا زندگی کن، ولی گاهی یه سر بزن. ولی من دیگه نمیخوام بیشتر از این تحقیر بشم که تو نقش پسر خوبه مامان تو ایفا کنی. تو دیوونه شدی. من اشتباه کردم که واسه راضی کردنت اومدم. شاهنواز وایسا. اشتباه کردی. چرا مامان؟ اون از حقی که خدا بهش داده سوء استفاده میکنه. بچه هامو ازم میگیره. ولی من نمیتونم حق خودم رو بخوام. اون شوهر منه و موظفه که به هم احترام بذاره و برام خونه فراهم کنه. پسرم سر کار نرفتی؟ مامان، مگه خودتون نگفتین که خونه کار زیاده، مرخصی بگیر؟ آره پسرم، آره. به خاطر مسئولیت بچه ها یه جوری درگیر شدم که یادم نمیمونه. ولی پسرم واقعیت اینه که برای بچه ها غیر از مادرشون کی میتونه خوب باشه؟ این مسکان واقعا زن سبکسریه. ما هم که آدمای آبرومندی هستیم. من فکر کردم به خاطر بچه هام که شده برمیگرده خونش و پیش شوهرش میمونه، اما نه، اون اصلا همچین حسی نداره. این حرفم یادت باشه. اما پسرم، اون طفلای معصومو که نمیشه از مادرشون دور نگه داشت. نه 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 نه، توبه، این ظلمو به بچه ها نکن. شما ترسیدین که جلوی مهمونایی که امروز واسه نامزدی میان آبروریزی نشه. چه آبروریزی؟ تو داری چی میگی؟ ها؟ ما که داشتیم وظیفمون انجام میدادیم واسه اون بچه ها، تا الانم کوتاهی نکردیم. آخه این چه جور انجام وظیفه‌ایه که حتی نمیدونین اونو از دیشب تا الان خونه نیستن؟ ها؟ خونه نیستن؟ کجا؟ پسرم تو که میدونی پیش آزرا میخوابم. خب میدونی که منم زن دلرحمیم. اون بیچارم که از عشق بچه هر روز داره دیوونه تر میشه. منم با خودم گفتم اگه اینجوری تسکین پیدا میکنه بذار بچه ها پیشش بمونن. بردی پیش مادرشون؟ معلومه، تو خیابون که ولشون نکردم. آخه من پدرشونم. ای وای، اون بیرون کلی کار ریخته سرم. بیا تو هم بیا بیرون. مامان، دادا شاهنواز اومد. من باهاش میرم آرایشگاه. باشه هنا، مواظب خودت باشی یا.
مادر جون. آزرا جان صد خوابیده، برو از مغازه واسش بیسکویت بگیر. باشه میگیرم. مادر زنده باشی جون، دخترم، خدا بهت بچه بده. میشه منم با حنا برم آرایشگاه؟ آرایشگاه؟ چی شده دخترم؟ تو که اینجوریم خوشگلی. من فکر کردم ای بابا، تو این همه کار میخوای بری آرایشگاه؟ کارا مونده. امروز مراسمه، کی میخواد انجامش بده؟ جاریتم که اصلا نیست. وقتی برگردم همه رو انجام میدم. مادر جون لطفاً، به خدا زود برمیگردم. مادر جون خیلی دلم میخواد. خواهش میکنم، الان حنا میره. باشه برو. باشه. مامان چی کار کردی؟ این همه کار داریم، کی بهش میرسه؟ بذار بره دخترم. بذار هر کاری که میتونه انجام بده. حالا به این احمق کی بفهمونه که وقتی مرد بخواد بره به زور آرایش و قرتی بازی نمیمونه. آزرا کجاست؟ رفت آرایشگاه. آزرا رفته آرایشگاه؟ پسرمون تصمیمشو گرفته. همونجوری که تو قبل از عروسی دیوونش بودی، حالا اون میخواد دیوونت بشه. چی کار داشتی؟ هیچی. میخواستم بگم برام غذا بیاره، میخوام برم. از این آجیلا بخور داداش. من که پام خیلی درد میکنه مامان، از کی میخواستم بهت بگم. بدبخت دختری تنبل. دروغ نمیگم مامان جون، اینجا نشسته بودیم آجیل میخوریم اما خیلی پام درد میکنه. میخواستم با آن پیچیش کنم. آینه صادقانه به هم بگو، من زیبا هستم یا اون؟ خیلی وقت بود روبروت نایستاده بودم. تمام این سالها خودم رو تو چشمای شاه رو میدیدم و همین تسلای دلم بود. نگاه اون، قلب اون آینه من شده بود. ولی نمیدونم چی شد که تصویرم شروع کرد به محو شدن. یه جوری محو شدم که چهرم عوض شد و مونا به جاش اومد. ای بابا دیر شد. لباسام کجا؟ اوه مرسی. میبینی آینه، شاهمیر به اندازه تو وفادار نیست. آره این یکی چطوره؟ اینم پارسال گرفتم. ماشاءالله ماشاءالله. بیا اینجا. شروع کنیم. بسم الله. عزیزم مبارکتون باشه. شما بفرمایید. بسم الله.
اندازه است. مبارک باشه، مبارک باشه. خدا خوشبختتون کنه. خیلی خیلی مبارکتون باشه. برای شما مبارک. بسم الله. دهنتون رو شیرین کنید. بسم الله. تو هم دهنتو شیرین کن. دهنتو شیرین کن. عروس بزرگتون رو نمیبینم. بهتون که گفتم، شاید یادتون نمونده. با هیچ کس نمیتونه بسازه. طبعش فرق میکنه. دیگه نمیخواست بیاد. ما هم زیاد اصرار نکردیم. میخواد خونش رو جدا کنه. تو یه روزم میتونم این کارو بکنم، ولی حداقل با شوهرش کنار بیاد. ولی پسرم نمیخواد جدا بشه. تو دوراهی بزرگی گیر کرده. من که فقط میخوام بچم هر جا که هست خوشبخت باشه و خوشحالیشو ببینم. ولی ما همین یه داداشو داریم. لطفاً زن داداش تو این کارو نکنی. وای عزیزم، این چه حرفیه؟ خدا نکنه، خدا نکنه. من بچه هامو اینجوری تربیت نکردم. از این کارا نمیکنن. من خودم که خونه شوهرم رفتم، اونجا 4 تا خواهر شوهر و 6 تا برادر شوهر داشتم. راستش من به بچه‌م میگم عزیزم تو خیلی خوشبختی که با خانواده خوبی وصلت کردی. فقط خدا کنه قدر بدونه. دخترم منم دعا میکنم برات که زودتر بچه دار بشی. ایشالله. لطفاً برام دعا کنی. دعای بزرگترا تأثیر گذاره. بگو چی شده؟ خب هیچی، از تنهایی خسته شدم. دوما چطور به نظر میرسه؟ مونا از دستتون. همگی خوبم باشه؟ آزرا چه جوری شده؟ اونم زیبا شده. چقدر زیبا شده؟ مونا گوش کن. الان وقت ندارم جواب این سوالا رو بدم باشه؟ بعداً حرف میزنیم. حالا که زن اولت دوست داشتنی شده، از زن دومی بیزار شدی؟ در ضمن یادش بیار فقط چند ماه مونده. باشه. شاهمیر
های قدیمی